kelime asfalt neyse tutuyoruz. Şöyle birlikte var. Harun havatı dare, en geçişatı dare. Adam zaten çok var. O da şimdi. Gittiğini ne yanlış. Evet, barın güzel. Barın. Hayatı ne? Barın? Bak. Barın. Bak. Barın. Düşmüşten al bak. Yukarı. Yapmış abi.
هي أنت النغيان جريمة هذا مايا مايا بيبي كماش بيبي بيبي ماني یه چیز دیگر نمی‌دونم ویو این کاری تموم شد. اینه باشه. خالی بوده هم گاز نه. هر دش خالی. خرام اینترنت شکل قد بیایم از اون اصلا و لورد بود چه راسی قد نه کسی عوضی که این منو نه منو نه لو رقبت طيرنا من يريش كان باری بر بازی باد بیرم نگاه دوله کنونی داده ¿Cómo te hace? Ahora sí, no sé. سؤال بعد بله این دفعه همهش رو باش دیره من الان پشت مامو کنم بله وسیله این بهتر نه چه؟ وسیله وسیله اون بالون دیگه همون بالون هم نخود سیمانه ترا بیان سیمانه گازت همون که دادن همین داستی کن اون وقتی که گناه دادم Ve balon imam var diye lazım. Bir 5 tane de, size 5 tane de. Bırak, maymus. Bırak. شوی تو بودی شوی تو Vay vay. Tabii. Şöyle gördüm. Gel yuvarlayın.
سلام عرض آدم تیر پلیس نازا Vocês, vocês acham que isso é errado? هر دفعه نمی‌بینم. نه ما soyru tekrar geldik. Ama Allah rast gelmiş. Enteresan Orhun ne yanlış اومد. نه چرا؟ ما نگیم ما رو بیه بیسان اومد. بارون اردوس داریم بریم. من ای بارون. استاپ. زمین خیلی بود. بالاخره مناش کاری؟ نه فردا مصومه ایرونه ولی نفتی و جلواجی. الان بعد میشه. برای بیان ایرو. اتام برام پلاستیکشون سیمانه دوسیده از سوزی. نه یه برشون. نه اصلا آواز شدیم مسافر نرگاه تو ای در خویه اشل پلیته اصلا اوضاع خیلی پیشه. هوا بارونیه زاده خیلی خطرناکه. راننده حرفه‌ای نیستیم. به هر معتدیه کرده
دوستانی پلاستیک بقام باستر به ساعت میده شده داشته بشه کلیمون میترافی در داشته تاریخ کنه اما ماشین باهاتون ماشاءالله سیمان چه؟ سیمان رو آقا ببینش ماشین چی بگم من عادت میدن
گفتم شاوریسا منه لازم ماشین رو بیا سیب خرید نه سیب برمی بره بیا مایا بیا شکو خطرناک منتعسه چرا من بخ آتا آبرنس کردی؟ یا امیر مدربیه من بیام من بیام نه به نه آبرنس بیا بیام سیت چیزی داشتم می‌دادم داد زدی آتا مایا ما بکن بیا بیا نه ما هو como todos são não hoje eu vou tomar um que eu quero da daqui da que eles vão بعد تا جهات تیمبه Maia tira Maia o tava mira bravo Maia استنى Maia لا شيء ما بين بخيابه اللباس يعمل مدرسه دوم نجيب سلامتی چه جایی اوضاع بدایه یه سیاه ممتن چای بری ها والله مو چای برم خاص انا براش فاجئ جيوم يعني خیابونی کرد اون مریض رو بیام بید یه طرف ناکار رو بیام بید مسافی بون سری بازو و بگید درستی سنگ به کبرا بایدله مالی آدیاسی حال نمیشتم نه بایدله ورزش کنه این سنگی میده دیگه درهوی دمش اما ایلوله مکمون برو بروزنده رو هرتی کار کو گاروی کو گاروی کو مثل سفیر کو جو ما حوزه نداریم ها ما چه نگاه سیستم حوزه نداریم نه آره
یه همسیات نتخر مثل مسافر کشی بیشتر استعمال ماشین آبوی تنهایی نه tam یه سری دون بیا حتی به کار درستی ما مزام تو بیم زیارتت کنه حالا یا محافظه برای کار انجام بده همیشه واضح برای 30 دینارو بیام یه در بریم مزام این کارگری مالتون رو بارون میشتد که اومد آقا مازر سر شده پلیته بودن خبرش شب پیزیری مزار سخت داری که نمیشه سنه درست شاد این ویروس ای بگم کدوم ویروس سیرو تو چیزی چه دار کوک من بی من تیپی به طور کلی زانی جا یه باب بوی مشت جلا ایده سپورو بی بابا خاطری چه میگه درش راست سوی ماخده میمونی زشتی اون میمونه تو نه تو باش اون میمون ایستاد تا اینتر راست اداکار چه درش ما هم زدم تو بی کار انجام دومی درس روسی شاپ باش انتخاب و احزار کردن باید فاسد ناجو پول من عاشقی بلدی زوری نسسی کنه من علی کنه زمین yo چی به تمام بالا درش بخش راه خود راست میشه دست نمیشه موبایل با پیدا کنیم موبایل کسی میشه برفی رو بینا جو آلا خود رو انا سهر بعد بدن میفاس خیلی سخته من اصلا سر زمین نترسی بود جفتون الان نورد کویلت انجام مسیر نده و بریدی رو بعد بعد محمد اومد خسته بخونه چی دیگه زیاد کار چه دیگه کار خوب کاری کنه یکم کار کار بده پای ما کار مثلا ماشین رو بشه خوش کار آره نه ماشین بول چقدر خوب بده خدا یعنی چی یعنی سیگار به ما من نگیرم تا کار کنه خوش بودن هم آتام داره بیا فهمه چی آپی باکو تو کنی تو هم که همینی یا الله جو دارم پیک آقا هیدر اومد
آشو بادا وارد ایسی نبرد سلام نه با زایی پیش هستی من دست چی بیده وارد زد بیش به وسیله بیده این آقا موچه شو بیده بیسم برو بیش راحت من بیش پسر دیگه او بیده کو تحصیل بونکوی انده بود جوانیات کنن آقا خوری بازی نخوصی اختلاف کنی که رایده چیز خبر حالت هیچی چیزی نخور رفته کاری کنه چون بیشکاری که نه ولی نیسته جده آمنون بیا برو ماما من فامیلی بیش ماما مثل عادی باید ما وقتی آجوزا باز سیگی نوی آستا رال خوست زشتم سده هستی مثلا سلامتی نه چون میده باید یارو والا نوکر چه زینب خوبی؟ سلام لباس داری؟ چیک Siker, soğutuyorsan iyi misin? سنجاشتم خیابون از زرم Ne sorun, o soğutu nereye biliyor kurun? نخیر بگم با Tarık şu sorun. Şekerim, sabah. کوره دیو یا Anladım. Serde hava serdeydi. آقا میخوام راسته بوده هست Ne var? اونو برق میشه اصلا برق میسینه Sıkıştırsa şu ne ki ne? Aşık ol bir. Yok بعد قاش eşkini murdi o da tamam. Ne da? در اومد آشو میخواد در بری من plastik şey sorun. Hayır, شاید زیاد باشه آخه میده نهاش ما تو یه بار تیم بیاد من یه رو بسازم در میتونی درسی زد تاو عراق درسی صحبت کنن مثلا در رو خبر درس دادم و بیدن همه کار چطوری بیدن چی خرید؟ الگوز سمع Aşan. سمع آقا زمان داری؟ موقع سبنه مثلا مثلا هیچی میشه برای خب یا خیابون میشه کار کار دیدی و برسی من نمیشین سال زنم نمیشین راحتش دارم بشین Devam et. الله
آره اون چیزا راحت می‌بینی. از آن کمالن باز من ایروی که رابطه جوان نخواسته زینه که از بار میشینه خدای خیلی نه جان باش کوی نه اون رو تو بخواد اومد رو اینا نه جو ماشی بیام درست برای این مکین نراحتی داد نزید تو خود یه چجوری دارن آشان حالتون نه میکنه زو علاقه نداری زو جوی ما باید خیابون مدرسه خواستیم بریم رو مدرسه بریم یه دوستی بسونه خوش گیتسینه این مدرسه هم زنجیر مشکلی نه با درس خواندنش اینا نارات و ویزه نردینا معلم فاطمه درس خونده ساشته ينوم شو اللي يصير تقوم في شو زينا بيجا نارات وبيجا تمشي نگو تو بعد نادر خوشی زنجیر گبابی همه نوع اخی نوستی که ما با اون صحبت شو خورده دوی مخاله بکشم با درس بخونم صحفه شو بود که با صحبت کنم هر چی نزیم نه دوست داری که مزنجرزیم خب خدویم اصلا منظوری نگم نه الان بریم بعد برو چه روزگار آن میره خودتو تا میری چه دو خب فاطمه ما راحت نیست آسفالت گرفت سام زمشین میخواد الان رسیدن خب اصلا ما شرایط چندون چی بخواد رسیدن تا یه سال دنی تا اونیش راست نکرده الان اونیش درست نکرده اونیش درست شه یه سال 2 ساعت نمیشن راضی بی یا با سر میکنه ولی ایشا بی مشکلی که پیشا این اصلا وارد صحبت نکرده تا من بود تو زینب بشینه با هم صحبت کنه اصلا دیگرم ایشو خیلی مشکلش خیلی بود کسی مانه کسی زیرا بود که اصلا مثلا بشینه برای بعد برداشت کرده سری دهی بودی توی نار خب برای بود بشی با زینب صحبت کن که اصلا الان میخوان عروسی کنم درس ده بخون تا هر وقت میخواد درس برای میشین با هم صحبت کنید اما که الان شاید این رو تیوی بینه که آقا مثلا شاید سی هاشم چکار شدم من الان زینم خیلی هم میخوام دلی انا باش بررفتاری کنم یه مشکلی دیگه آقا خمولی نیست آزمون بزن جلوتر که ما تو دبیر رو چی کنیم من اعلانم با اصلا کمش قدیری کنم هر چند بگم میتونم که من جون نکنم ولی این چه سری تحصیل داشته و میتونم ویدیو که چیلون بدم مثلا یه مشکل سیفتی که بخاطر من من برام تو بشینه مشکل صحبت کنه من این گفتن برام با هم بشینه مشکل پس اصلا برای صحبت رو خوش کنیم موره بود توی صحبتش باشه تو بشینه با هم اصلا با این درسن کنه آقای ساعت دو نه چی صدا انگار هیروی که ناراحتی فلان نه هیرو گفت زینب میگه سیسی زمشین اون رو نرم مدرسه دستتان یا اصلا نگم چی گفتم قبلا یه بار زنیدیم هیرو اشکال گفتم اذیتی بود رب بری الان مثلا که بارونه سه روزگار کن هرچی بود سخت میشه داره بسیم یا باید سخت گفتم مخالفت کنم داری خود تنها درس بکنم خوب احتیاج نه الان فاطمه‌هاش دارم اصلا خشیر مدرسه راحت گردید شرایطش بعد شرایط تو من روستایی تا بخوای برگردی به ایران اذیتی بود مثلا نگم برام مدرسه میخوام به خاطر بومینه نتونستم درس بخونم نه لای درس بخونم نه بس اصلی خیلی وقت که میگم میخوام درس نه اشکال نداره ما بزنیم خیلی نامزد کنیم عروسی که مداد توی هم راست نکردن اوزان جور نیست و چی خیلی درس بخونید تا اصلا 10 سال داریم خیلی درس بخونیم هیچ مشکلی نه با درس خوندن کنیم حالا که مثلا ناراحت بگیسی چند درس بخون مثلا فاطمه درس بخونه خرش خمیدم روش خمیدم یه طوری بد برداشتیدن ویکتوریا در هیرو نگفت ناراحت شد حالا هرچی که درس خب دیدن مشکلش برنوی مصدر بینم آشان خیلی عاقلی نه خیلی دوندانه ریزی خیلی احترام اون تنات لقمونه آشان خود زینب نه ساعت است کنه و هیچ چیزی نشد
کامی الان چند سال عروسی 8 سال 20 سال هم میزنه سه دلار راست میگم عاشقی رو واسه عاشقی الان اندازه تی میخوام مطمئن بود من قرار هر کسی که مثلا به جوش مثلا یه خود کمک کنه برای زن بسون بسکار قدیر دارم چیزی که در اصلا یه بود یه ریز یه اصلا بیزازی اصلا اتباعی مخارج زیکا من ایکونه زازا کیلومتر بیگی نجسان سخت منه شان بریم تا سوشن بود الان بازه بود این فرقی نه الان فاطمه ما صبح رز و یه گرد ماده شد راحت داخل خونه من خوابگاه داره تازه موسیقی تو سیره مثلا ساعت روز خونه عادت نیم من نمیتونی خاله ما کار کنیم میگم که مثلا وقتی که بنده که میدونم خانه الان درس بخونه الان فاطمه درس میخونه هرچی هم بخواد درس بخونه فاطمه بشه تا همینطوره که درس بخونه که اصلا فاطمه بشه از هر لحاظی که اصلا نگرانش نبود درس بخونه اگه نامت که ناراحتی تو ناراحتی اصلا این فکر داسته بیرون اصلا ناراحت آشنا ما خیلی بریم نظام تو الان مشکل تو داری؟ اینو با هم صحبت می‌کردیم. داشتم گفتم یه بعد برداشتی بوسه که مدام ناراحت بودی. یه چیزی فاطمه دیدیم ایران مدرسه مثلا می‌دونم من گفتم کدوم مدرسه. الان خوشحالم برداشت. رحمت الله فاطمه نه اینا بشو جیدام میگه آقا مثلا تیتری که این چه مثلا رو اینه که نه نظرش کاری درست آتون کاری درست گار چه که جلگان بوره خب الان بگو نایسی کنی الان یو درست ببین نامشیده و لغتی نزدش ریزش آقا الان مشکل تو خیلی بخشیم نظام تو حتی اگه میشه دید سر مایی زمشی آشنا تعظم خیلی قوی باش کلام درست من خود الان دردان نوید چبوتر با چبوتر باز اینا من کنه مامر بعد وقتی تو چه دیگه کار کنی تا چه این الان همین زیران چند مانی تیار کنی این تله شدی؟ و چهلش وای بیشتر باید چه میشه رفتم کتاب بگو های ازادوری تاواتان برد های ازادوری تاواتان برد کماش یه ته خوشگاه یه درس مخوبه چی گفتی نه میتونم نگم یه ته خوش بعد برداشت بی الان کتسه اصلا من از اون رکه صدا شکنه نسی آقا وقتی صحبت نکردی ریگن آن باید بیشتر صحبت کنیم در ارتباط بود تا حالا مشکل کنم اصلا فقط درس بخون یم حالا گم قصد ازدار نم حالا چی با هر وقتی درخواست بکنم چه کسی مجبور نکرد خب نه مشکل نه خوش از قبلا ما با هم صحبت کنیم پارسال چرایی من با هم صحبت کردیم در ازدای مالات توی لونه راسه ما چه مینه این تحت فشار چی گفتی خوشیم سیدنزه که عرب کنیم خوشی کوشو گفت اینی مدونه خواهم عروسی کنم نه شما فرق داره عرب با عروسی اصلا عروسی شد مثلا نوزادی هم رسمی کنیم خیلی نشکنیم یه فکر عروسی اشکام رو اصلا درس بخونیم که خاص فاطمه نخه میدم اخی تا اصلا هر کمه چند یا میاره دیگه خواهد سوار این الاغ بشه بیا سوار بیا بالا بیا پاس سوار رو اینجا بیا خب بجرش بجی گوشش بیا بگه تا برن خب تکو خب
بگه هی دیش بگه هی بگه هی خدا هی بگه هی Sei poi finire sono che puta che pelo. اوه خر منو نزیگه خر منو نزیگه نه نزیگه نه ببین نه بتا خوش بده بتا خوش بده سی لین کنی لنجا بپوی لین بگو این لین کنی گوشه چه بجی؟ گوشه چه بجه؟ گوشه چه بجی؟ هی Sei parte mesmo. E pode ela só pode. اینی خواه اینی؟ نه این خوش الان حوصله نداره. دانشی مشکلش خیلی شاده. یا بگوی. یا بگی ناره. خود صبح ساعت تا چیدمون چی دارم ما خوشمانس نبود دوری خواد بوده خواد میگم با ما قبلا با هم صحبت کردیم پارسال در بارم با هم صحبت کردیم بگی ای خام بگی ای خام ای خواد ولی ای خامو چیکار خدا الان یونو آقا از این وقتی خواد بخواد بتای چم این دوره فقط یعنی جایت اخی سیقنش خواد سیو زنشی هم مشکلش حلی بیده کویگان از دوباره چیزم شید درام نه دونی باشه حرفی نمیسی آقا وقتی دوار ایخاد بخواد این زمانه در نظر بودوی اصلا نگاه نمه این در زیاد مهمی 4 تا هم که بشینی تش بود زنشی دیشی هم پیشی کنیم مثلا واقعی کوریه اما دونن چه تو خوبی ایشا باید بیشتر باید حرفتون رو دو بزنیم من اصلا ایشا تفاهم باید تفاهم داریم نداریم بسیار خیلی مهمه پات بیا شما اصلا یه اخلاقی داشته بود یا هیچ اخلاقش تو بود یه دو خشتونه باید چی رو به دو بگوید من چی طوری این اصلا خود وقتی من اگه دوار با تو گی خامتی مشکلی انداریم کنه ما قبلا پارسالی کن با هم صحبت کردیم اومد این خون آزمایش و چی خیلی بد اون دوار من توف که من تیرم سریعا زنگ بیام اصلا حال شده بود پرسان زنگ گاه زینه بخواب رو مدرسه همین شرایط آقا تنها فیشه بکن گوش شد این زن جور کرده میگم برف جور کردی نه رنگ داخل برف جور کرد همون مسیر تیکنه نیاد داخل مدرسه اشکال نه بیه ده یه بین خوشه وقتی خوشی که این ترا مثلا با ایشتا نه بابا ما تاش داریم ولی شاب با هم بیشتر مجبور میگم برفه چی کنیم مثلا به درس میرکیم بیسه درس میرکیم نیترسون درس میکنم الان سه خب تا چه خوشی خشو تینا آب یعنی زین کار و نیتنی ویش که کمی نمون درس شما رو کمش مزبور بیام هدف من درسم نخوب خیلی هم خوب من تنبل جمالشم تا چور باشم این کار خوب پیش اومد رفتم همیشه چه گاز این نفرم رفت بخواه به اسم اصلا چقدر من ایدی که برگرد بیو گم میتونم خاطر بوچلی خود حالا بیشتر مثلا در ارتباط بود نه هی فاصله نیفته 20 روز 30 روز یه بار رو نشو حالا صبح از دوای را دینی زنی دنی از دوای نه. یکی از جوان نه فقط اما هی رو اصلا- همگاه هی رو همگاه فقط او زینش خورده ای نه موافقه باشم من دیگه الان دوار من فکر شاید دوار خوش علاقه ناشته ولی خب خشگی خام وقتی گی خامت اشمون بالا سیزاد بکنم حالا تون رابطه کرده و از اون مسئوله زی اصلا خیزم بابره بله خیانت هم زیاد و بیه مردم زیاد میکنه اصلا اعتمادش بابا بگی هی نازش کن لاخت ناز کن یه فیده کنه بشناسه شخصیت چطوریه اخلاقات چطوریه بچه بد نیکنه خاتم با غذا بوسی شو کاریاره خیلی بلا درست شد الان رنگ سریشو بزنم برم نایت چیکن وقتی کتیمو هاشم همونسیه که دم دقیقه اشتباه دو سری اشتباه این تو در رسته این میره در رسته رنگ هم زیبش این بروزه رنگی زیم دنش کنیم ما که مالی کن نار خرده صبحش رو تدین شو نار خرده یک شوی الان راستی کنم ویدیم سه روز بیشتر کار نه سه روز دیوار چینی؟ نقشه دیشش سو بزنم آه نه
از یه بادم برام مستشون نه بیا بابا منو خیلی برای آن رو گویم همون سرما برای ها؟ برای؟ طرف نیم فقط برای برای؟ ها؟ ببینم همون سرچی بابا شکلات خریده؟ از بوزه ایزو جازی من غذا خرید؟ نه غذا خرید؟ نه مرم آتون؟ پاپا آتون دیدم توی نگاه این بیمارستان نانسه اومدم چه تیمونه چی؟ یه بیمارستانه یا آتونه؟ نباید خسته نمونه جناب مال بخش ما میمون گرفتمون رایی همین پازه و پا عجب باشالا خوب کار کنیم سرده ما درده جو یخ چی؟ سرده شو پاری که کنی؟ که اتاق پذیراییه یا اتاق خواب پشتی یا اتاق خوابه خیلی کار داره فعلا بچه‌ها ما حق نوری پنجره ول کنیم حالا بعضی اگه سیچ پنجره ول نکنی سیچ ویندو ول نکنی ایرو زمین مردم جفتی و ساخت سازی بود صبح که این ساختمون درست بود جفتی یا بالا دیواری بود این پنجره کوری بوده هیچ ارزشی نداره فقط جلوی ساختمون تیکری پنجره ول کنیم داخل نیته این باید نور پردازیش قوی کنیم که روشنایش خوب ایران همون طرح آشپزخونه خواب سرویس این هم همون استراحت این بیارم که دیگه اون میریم مثل راست نسیم که بیخواه سکا آره این ساعت رو بیرم شما یه کار دیگه کویده Salsiyon. Uçağım, bir servis, bir kişi çeşantiyon koyar. Tamam, daha doğrusu ya. Ya gelsen, böyle böyle. Sonra bir de Ya, boşuna. این کارگرم بنده خدا خیلی زحمتی کشن اینا متری یعنی هر چی متر رو مربع بیشتر کار کنن دستمزدشون بیشتره در روسی همیو تلاششون کنن که بیشتر کار بکنن اگر نه ای بارون بی ما گفتیم میسر کار چون بارون اذیتی اون خوش اومد Aleyküm. Tohum. Ya yukarı. Evet. Aha. Var mı ki?
آقا نوکرتی دست در نکشن قربونت بی قضا خسته نه چند رسول به شما رو اذیت کنید ممنون داشتیم و رفتیم ممنون متشکرم کنم دو دست در نکشن زحمت ماشین علتین بکنم آقا دست دار ممنون خدا سزا بسم خدا که ماشی کنار کارگر خدا شاید من از حدودم ناراحت کاری زحمت میکشن حقوق زیادی هم ما هم ممکنان درآمدی نوری بخوایم کمک کنیم تو با دولت هم کنیم حقوق زیاد کنید میتونن زندگی کنن در در خوب کنید Ay bom nenem su. Neyse. Efendim?
واسه این عالی مبارکه قشنگ هاشون قشنگ خوب بازی قشنگ این جیبت زن کردی؟ برم کشور من هست برم زینب هم باید میرو وقت نرسی بسی که خواهد نیدی برم اصلا نیدی کنم خود گفت نرم هستم بد در داشته بخیر واسه فتون این واسه خورشیده بوش بکنم چه؟ این واسه خورشیده بوش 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 واسه خورشیده راه خیلی تازه بوش این منو رو دوش دارم این منو رو نه خورشید یه سال دیگه سرمون نارمیه خورشید تا با این کشور آشنا دیگه؟ بوزی دیگه؟ خیلی هم عالیه چیزه؟ پیزا میزم چی؟ دردن چی نداره باید همون سال یه بار سیخون لباس نیست روشن ببین منو دارم خود بردی نش منو اتفاقش بکن نچیکی منو من نیتایی در آواز کنی بیام زشو یه آواز چی نگاه؟ برای تیمه مانی بدو فقط به سرعت به تاش برو به تاش سیخواه لباس سیخی دست هم خوش می‌ذاره جایزم بس خیلی سر توی پیدی سال